در ابتدا 3 عدد بادمجون لازم داریم. بادمجون ها را پوست میگیریم و مانند ویدیو به ضخامت 1.5 تا 2 سانتی متر خرد میکنیم. بادمجون ها را به مدت نیم ساعت داخل آب نمک قرار میدیم. این کار باعث میشه که تلخی بادمجون گرفته بشه و موقع سرخ کردن روغن کمتری به خودش جذب کنه. موقع انتخاب بادمجون اونهایی رو انتخاب کنید که نه خیلی کوچیک و نه خیلی بزرگن. بادمجون های کوچیک نارس و بادمجون های خیلی بزرگ ممکنه دانه های زیادی داشته باشن. وقتی آب نمک به رنگ تیره در اومد بادمجون ها را آبکش میکنیم. داخل تاب مقداری روغن میریزیم. وقتی روغن داغ شد بادمجون ها را یکی یکی داخل تاب میچینیم. دو طرف بادمجون ها را سرخ میکنیم تا طلایی بشه. وقتی دو طرفشون سرخ شد از تاب خارج میکنیم و شعله رو خاموش میکنیم. 100 گرم جعفری لازم داریم. جعفری ها را داخل غذاساز میریزیم. وقتی کمی خرد شدن بادمجون ها را اضافه میکنیم. دوستان خوبم، لایک و سابسکرایب وقت زیادی از شما عزیزان نمیگیره، اما باعث میشه ما بتونیم ویدیوهای بیشتری برای شما عزیزان بسازیم. لطفاً ما را حمایت کنید. 2 قاشق غذاخوری آرد سوخاری، نصف قاشق چایخوری زردچوبه، 1 قاشق چایخوری پودر پاپریکا، نصف قاشق چایخوری فلفل سیاه، نصف قاشق چایخوری پودر سیر، نوک قاشق چایخوری فلفل قرمز و 3 عدد تخم مرغ اضافه میکنیم. دوستان عزیزم، برام جالبه بدونم شما از کدوم شهر یا کشور ویدیوهای ما را تماشا میکنید. لطفاً برام در کامنت ها بنویسید. 1 قاشق چایخوری هم نمک اضافه میکنیم. حالا همه مواد را با هم دیگه خیلی خوب میکس میکنیم. در نهایت باید تا این حد میکس بشن. حالا این مواد رو کنار میگذاریم. داخل یک تابه مقداری روغن میریزیم. وقتی روغن داغ شد 1 حبه سیر له یا خرد شده را اضافه میکنیم. 3 عدد گردوی ریز خرد شده و 1 قاشق غذاخوری نعنا خشک اضافه میکنیم. کمتر از 1 دقیقه مواد رو تفت میدیم. وقتی عطرشون بلند شد 1 لیوان کشک رو که با کمی آب رقیق کردیم اضافه میکنیم. مواد رو هم میزنیم تا مخلوط بشن. 2 تا 3 دقیقه کشک رو میجوشونیم تا به غلظتی که میخوایم برسه. وقتی به این غلظت رسید شعله رو خاموش میکنیم. حالا شعله تابه قبلی رو دوباره روشن میکنیم تا روغنی که داخلش بود داغ بشه. وقتی روغن داغ شد 1 قاشق غذاخوری سرپر از مواد بادمجونی برمی‌داریم و داخل تابه پهن می‌کنیم. وقتی دور کوکوها طلایی شد برمیگردونیم تا طرف دیگرش هم سرخ بشه. در نهایت کوکوهای خوشمزمون رو داخل یک دیس میچینیم و نصف قاشق غذاخوری از سس کشکی بسیار خوشمزه‌ای که آماده کردیم رو روی هر کوکو به صورت دایره‌ای پهن میکنیم. این کوکوی بادمجون با سس کشکی فوق‌العاده خوشمزه تقدیم نگاه زیباتون. اگر از این ویدیو خوشتون اومد لطفاً لایک و سابسکرایب فراموش نشه.